ترسونی دختر. تو کی اومدی؟ همین الان. دلنواز، تو همیشه منو میترسونی. از یه جا مثل جن و پری همینطوری یهو پیدات میشه. من کجا مثل جن و پری آقا؟ من که از در اومدم تو. یه چیزی بگم، چرا شما دختر همه چی انقدر توضیح میدین ها؟ ول کن بابا، شوخی کردم. میگن که دخترها برای این همه چی توضیح میدن که یه وقت سوء تفاهم نشه. تو اومدی منو ببینی، واسه من اومدی. این کجا سوء تفاهم داره؟ یه چیزی بهت بگم، وقتی جلوی چشممی، وقتی پیشمی، همه چیز خیلی قشنگ میشه، همه چیز خیلی خوب میشه. بله بله، وقتی میام اینجا بیمارستان برات باغ میشه مگه نه؟ دقیقاً همینطوره. اصلا میخوام همیشه جلوی چشمم باشی. دقیقاً همینطوری. آقا، خواهرم قبول کردن. چی رو قبول کردن؟ ازدواج ما رو. واقعا؟ بله واقعا. خواهرم برای عروسیمون آماده است آقا. اما چی آقا؟ از من خوشت نمیاد؟ اعتراضی به این ازدواج داری؟ نه تو خیلی خوبی، خیلی خوب. فقط الان مادرم پیشمه، برای همین. اشکالی نداره. به مادرت درباره من هیچی نگو، وگرنه مثل کارن منم قبول نمیکنه. ازت دورم میکنه آقا. دیگه چقدر زندگیمون تو تنهایی و جدایی بگذره آقا. آره دقیقا همینطور.